آغاز سال نو در حرم رضوی، اما این بار برای زائران آمریکایی. گروه 100 نفره مسلمانان انجمن اهل بیت آمریکا تصمیم گرفتند تا تعطیلات سال نو میلادی رو در حرم امام رضا علیه السلام آغاز کنند. کلمه‌ای برای بیان احساساتم نمیتونم پیدا کنم. واقعا خوشبختم که اینجام. آرزو میکنم کاش برای بقیه عمرم اینجا بودم. من 6 مکان بزرگ رو در دنیا دیدم، اما حس میکنم حرم امام رضا جاییه که به اون تعلق دارم. خیلی خوشحالیم که لحظه سال نو میلادی اینجا هستیم، مثل سال نو شما ایرانی‌ها. خدا رو شکر که تونستیم به ایران و حرم امام رضا بیاییم و این خیلی اتفاق خوبی است. بسیار خرسندم که اولین سفرم به ایران و حرم امام رضا رقم خورد. اینجا احساس امید در من شکوفا شد. دیدن قرآنی به دستخط امام علی علیه السلام در آغازین ساعات سال 2024 برای این میهمانان امام رؤوف خاطره شد. دیدن دستخط امام علی از نزدیک واقعا شگفت‌آوره. هیچ وقت این روز رو فراموش نمی‌کنم. خیلی لحظه خوبی بود وقتی در اینجا دستخط امام علی رو هم از نزدیک دیدم. وقتی متوجه شدم که قرآنی با دستخط حضرت علی علیه السلام رو قراره ببینم شوکه شدم و باورم نمیشد. این اتفاق یعنی زیارت حرم امام رضا و دیدن قرآن دستخط امام علی در آغاز سال نو رو به فال نیک میگیرم. این زائران غیر ایرانی در حرم رضوی برای آزادی قدس و پیروزی مردم غزه هم دعا کردند. برای فلسطینی هم خیلی غمگینم. آرزو میکنم که هر چه زودتر آرامش به زندگیشون برگرده و دیگه این لحظات دردناک رو تجربه نکنن. دعا کردم برای همه مسلمان‌ها و مردم غزه و فلسطین. اونها سالهاست که داره بهشون ظلم میشه و نتونستن حقشون رو بگیرن. اما میدونم که خدا با اونهاست و به زودی پیروز میشن. آرزوم اینه که همه مسلمانان با آرامش کنار هم زندگی کنن، مخصوصا فلسطینی‌ها که الان اتفاقات وحشتناکی داره براشون اتفاق میفته. براشون دعا میکنم. حرم رضوی سالانه میزبان بیش از 5 میلیون زائر غیر ایرانی است. واله نعمتیان، خبرگزاری صدا و سیما.